به بابات بگوی شلوارن نپوشه، خیلی زشته. ای به بابات بگو بره گوش بگیره، گوش نداریم. یه هفته است دارم ماکارونی با سویا درست میکنم، شما هم خواست کنید نمیفهمید. اینم چند. به بابات بگو سیب زمینی پیاز هم نداریم. به بابات بگو بیاد غذا بخوره. مامان بابا میگه رفته خونه عمه اینا غذا خورده نمیخوره. گفته زهر مار بخوره انشالله. غذا نداریم. به بابات بگو من دارم با دوستان میرم بیرون، زنگ نزنی هیتر بزنی تو اعصابم. تا اطلاع ثانوی به شما ربطی نداره من کجام. من چای اندازه خودم درست کردم، هر کی چای میخواد بره خوش درست کنه. نوکر بابات غلام سیاه. مامان بابا میگه تیشرت آبی هم کو. اطلاعی ندارم. تیشرت آبی مامانی یا مان بگیری، من چه میدونم تیشرت آبی کجاست. این سبزه. به بابات بگو نوشیدنی ترش شکس براش گرفتم، نوشیدنی ترش دوست داره. مامان شما خب قهر بودین لوس. به تو چه؟ قهر بودیم که بودیم، به تو چه ربطی داره؟ درسته نه؟ پدر بچه هم که هست، شوهرم که هست. به درد نخور اضافی. زهر مار بگیری دست به اینا بزنی پارت میکنم. خود چرا